روز دوشنبه سازمان حامی حقوق بشر امنیستی اینترنشنال و یا عفو بین الملل اظهار نمود که حکومت سوریه در یکی از زندانهای نظامی کنار دمشق هزارها محبوس را به دار آویخته زندانیان را به طور دائمی شکنجه و اذیت می‌کند. به قبل محققان عفو بین الملل اعدام زندانیان در بین سالهای 2011-2015 به قید گرفته شدند و به احتمال زیاد هنوز هم به میزان جنایت حربی ادامه دارند. قبلا حکومت سوریه و پرزیدنت این کشور بشار الاسد این گونه گزارش‌ها و جای داشتن کشتارهای خودسرانه را رد کردند. جنگ شهروندی سوریه حیات صدها هزار نفر را از بین برده است. مؤلفان گزارش عفو بین الملل میگویند در دوام سالهای 2011-2015 در زندان سیدنایای سوریه از 5 تا 13 هزار نفر که اساساً مخالفین آسایشته حکومت بودند اعدام شدند. لین معلوف نماینده اداره منطقوی عفو بین الملل در شهر بیروت گفت که اعدام‌های دسته‌جمعی به طور منظم صورت می‌گرفتند. هر هفته عادتاً در روزهای دوشنبه و چهارشنبه گروه‌های محبوسان از 20 تا 50 نفر از حجره‌هایشان بیرون کشیده می‌شدند. به آنها می‌گفتند که آنها را به دیگر محبس می‌کوچانند، ولی در اصل آنها به بخش دیگری زندان سیدنیه انتقال یافته سپس اعدام می‌شدند. عفو بین الملل از سازمان ملل متحد دعوت کرده است که تحقیق مستقلانه و شفاف وضع در زندان سیدنایای سوریه را راه‌اندازی کند. ما از حکومت سوریه دعوت می‌کنیم که به ناظران سازمان ملل متحد، به ناظران مستقل اجازت دهد که زندان سیدنیه و دیگر محبس‌های سوریه را تفتیش کنند. عفو بین الملل بر این نظر است که جسدهای محبوسان اعدام شده پنهانی به خاک سپرده شدند و نزدیکانشان در این باره هیچ خبری ندارند. انس حمدا برای اشتراک در اعتراض آسایشته ضد حکومتی در سال 2011 هم به مدت 1 سال و 3 ماه روانه زندان سیدنایا شده بود. وقتی آنها خوراک می آوردند از هر حجره صدای زد و خورد به گوش می رسید. آنها رهبر یا 2 نفر را از حجره بیرون برآورده لط و کوب می کردند. صدای افتیدن آنها به زمین شنیده می شد. کس به لرزه می افتاد و هیچ نمی توانست خود را نظارت کند. گزارش عفو بین الملل بر پایه مصاحبه با 84 محبوس، ناظر و مقامداران سابق زندان سیدنایا و همچنان حقوقشناسان، دادرس‌ها و کارشناسان سوریه تهیه شده است.